تله شوم نیکوتین که ما سیگاریا هممون توش گیر کردیم و داریم دست و پا میزنیم و راه خروج ازش نداریم. این تله چیه؟ چرا ما توش گیر کردیم و راه خلاص شدنمون ازش چیه؟ سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدین به روز سوم دوره ترک آسان سیگار به روش TTAC. اول از همه میخوام از تک تکتون یه تشکر ویژه بکنم بابت همراهیتون، بابت وقتی که داریم میذاریم. بعضی از دوستان میبینم میان 2 صفحه کامنت مینویسن زیر پست و این نشون میده که دارین درست ویدیوها رو نگاه میکنین و دارین بهشون فکر میکنین و قطعا نتیجه خواهین گرفت. دوستان، من به همتون قول دادم که با دیدن این دوره در انتهای دوره، یعنی روز 21 دوره، سیگار رو برای همیشه میذارین کنار، بدون حس پوچی، بدون حس محرومیت و تبدیل به یه آدم غیر سیگاری شاداب میشین. ازتون خواهش میکنم ویدیوهای دوره رو از روز اول دوره، چالش روز اول دوره، روز دوم دوره، چالش روز دوم دوره، بشینین به ترتیب نگاه کنین. شاید ویدیوهای اول یه خورده کسل کننده براتون باشه، ولی با جلو رفتن دوره مطالب فوق‌العاده جذاب میشه. حرفایی رو میشنوین که شاید اصلا تا حالا بهش فکر نکردین، شاید اصلا از این زاویه تا حالا سیگار رو بهش نگاه نکردین. کم کم از سیگار بدتون میاد، متنفر میشین. بچه‌ها کامنت گذاشتن هنوز هیچی نشده، من از سیگار بدم میاد، از خودم هم بدم میاد. نه بچه‌ها، هدف توی این دوره این نیست که شما از خودتون بدتون بیاد. اتفاقا شما باید خودتون رو دوست داشته باشین و برای خودتون در وهله اول، برای سلامتی خودتون، برای زندگی خودتون، برای اینکه روند زندگیتون رو ببرین به سمت روند درست زندگی، از شر این سیگار لعنتی خلاص شین و برای همیشه آزادانه زندگی کنین. لطفاً صبور باشین، نتیجه رو خواهیم دید. پرقدرت و پر انرژی بریم سراغ ویدیوی امروز، روز سوم دوره TTAC. خب ببینین دوستان، هر کسی که سیگار میکشه وارد تله نیکوتین میشه. نیکوتین خبیث‌ترین ماده مخدریه که وجود داره. چرا؟ چون با همون رو بازی نمیکنه، از پشت به همون خنجر میزنه، آروم آروم نفوذ میکنه تو ذهنمون و بدنمون، آروم آروم سلامتیمون رو میگیره، آروم آروم باعث میشه که روند زندگیمون بره به سمتی که اصلا فکرشو نمی کنیم روز اولی که سیگار میکشیم. خب چرا اینجوریه؟ چرا من میگم نیکوتین حتی از مواد مخدری که از شنیدن اسمشون چندشتون میشه خبیث‌تر و خطرناکتر؟ برگردیم عقب. روز اولی که سیگار کشیدین و یادتونه، حالا هر کسی توی موقعیتی بوده، شما به محض اینکه اون سیگار اول رو گرفتی دستت، گذاشتی لب دهنت رو روشنش کردی، دماغ و دهنت بوی تلخی نیکوتین گرفت، ریهات پر از دود شد، حالت داشت به هم میخورد، احساس تهوع، احساس سرگیجه بهت دست داد. همونجا بدنت واکنش نشون داد که این سم چیه داری وارد بدن من میکنی. واکنششو به صورت همین سرفه، به صورت همین سرگیجه، به صورت همین تلخیه بهت نشون داد. ولی اون لحظه تو یه چیزی افتاد تو مغزت، ماده‌ای که انقدر بدمزه است، انقدر نفرت انگیزه، انقدر بوی بدی داره، انقدر طعم بدی داره، هیچ کار خاصی برا من نمیکنه، من هیچ وقت معتادش نمیشم. اصلا امکان نداره من بخوام دوباره برم اینو بکشم، 3 باره بخوام برم اینو بکشم و به جایی برسم که دیگه نتونم کنارش بذارم. خب این ماده هیچی به من اضافه نکرد، فقط طعم دهنم رو تلخ کرد، سرگیجه بهم داد، باعث شد سرفه کنم و حالمو بدتر خراب کرد. و بار دومی هم که اومدی بکشی، حالا توی شرایطی گیر کردی، دوستت به تعارف کرد یا هر چیزی، تو با همین طرز فکر گرفتی و کشیدی، با این طرز فکر که هیچ وقت معتاد این لعنتی نخواهی شد، چون چیز خاصی بهت اضافه نمیکنه.
حالا مخدرای دیگه، شما به محض مصرفشون احساس خوشخیالی میکنی، یه احساس توپ به دست میاری، میچسبی به سقف، حالت خوب میشه. انواع و اقسام تأثیراتی که تو وقتی مواد مخدر دیگر رو مصرف میکنی به دست میاری و همونجا یه زنگ خطری توی مغزت روشن میشه. این داره حال میده بهم، نکنه معتادش بشم، نکنه پس فردا روز نتونم از گیرش در بیام، نکنه مصرفم زیاد شه، نکنه این حال خوبیه رو بخوام هی تکرار کنم و ناخودآگاه یه گاردی نسبت به مواد مخدر دیگه میگیری. حالا متوجه شدین برای چی میگم نیکوتین خبیث‌ترین ماده مخدریه که ساخته شده توسط بشر و طبیعت؟ چون نیکوتین این زنگ خطره رو فعال نمیکنه. همه توی این تلهه میافتن که بابا این لذت بخش نیست اونقدرام و قرار نیست هیچ وقت من بخوام معتادش بشم. نیکوتین با همون رو بازی نمیکنه. میایم به همین دلیل مصرفش میکنیم تو موقعیت‌های مختلف. هممون، هیچ کس از روز اول که نرفته 2 پاکت سیگار بگیره بذاره جیبش شروع کنه بکشیدن. 1 نخ، 2 نخ، 3 نخ از دکه بگیر. 3 روزی 1 بار کشیدیم. یه مهمونی بوده شروع کردیم بکشیدن. بعد باشگاه با رفیقمون بودیم، بارون می اومده. طبق فکرایی که شنیدیم، طبق چیزایی که دیدیم توی سینما، تلویزیون، فلان بازیگر مورد علاقمون سیگار میکشیده. بنا به دلیل‌های مختلفی که باعث سیگاری شدن جوونا میشه که مهمترینش بحث شستشوی مغزیه که تو ویدیوهای بعدی حتما بازش میکنیم و 2 تا ویدیو در مورد این فقط صحبت میکنیم. ما سیگاری شدیم، 2 نخمون شده 3 نخ، 3 نخمون شده 5 نخ، 5 نخمون شده 10 نخ، 1 روز در میونمون شده هر روز و رسیدیم به پاکتی خریدن سیگار و به اونجایی که الان هرچی میگردیم هیچ راهی برای ترک کردنش پیدا نمی کنیم. دوستان، ما معتاد به نیکوتین شدیم. اسم این چیزی به جز اعتیاد نیست. ما همه اعتیاد داریم به ماده خبیثی مثل نیکوتین و اما حالا چرا به جایی رسیدیم که هر باری که بخوایم سعی کنیم نیکوتین رو بذاریم کنار انگار یه گاردی داریم نسبت بهش، انگار مغزمون قاطی میکنه، به قول شما عصبی میشیم و اینها. البته وقتی که از روش اراده استفاده میکنیم. چرا این اتفاق افتاده؟ دلیلش اینه که ما اومدیم طی سالهایی که داشتیم سیگار میکشیدیم یه سری باور غلط رو وارد مغزمون کردیم. حالا این باورهای غلط از جاهای مختلف اومده و وارد مغز ما شده و ما اینا رو تو مغزمون نگه داشتیم. مثل باورهایی که توی جلسه قبلی کامل در موردشون توضیح دادیم. سیگار خستگیمو برطرف میکنه. سیگار باعث تمرکز من میشه. سیگار باعث آرامش من میشه. سیگار باعث میشه من هایپر اکتیو بشم، انرژی بگیرم، که کاملا بررسیشون کردیم و دیدیم که این دلیلا کاملا غیر منطقیه. یه ماده نمیتونه همزمان هم باعث بشه که شما وقتی خسته حواست پرت بشه از اون موقعیت و به اون خستگی فکر نکنی، خستگی در بره، و هم این که تو موقعیت‌های مختلف باعث تمرکز تو بشه. خب این دوتا اصلا کلا تناقض داشتن با هم دیگه. یه ماده نمیتونه هم باعث حواس پرتی بشه و هم تمرکز. و از طرفی اومدی گفتی که نیکوتین بهم آرامش میده و در عین حال میاد منو هایپر اکتیوم میکنه. یه ماده چجوری میتونه ساعت 9 صبح به شما انرژی بده که شما سر حال بشی و بری سر کارت، ساعت 9:30 صبح توی کارت باعث بشه که به شما تمرکز بده و ریز شی روی کارت؟ اینم تناقض بعدی بود. بهتون پیشنهاد میکنم قبل از این که این ویدیو رو ببینیم بریم ویدیوی قبلی رو حتما نگاه کنید. این مسائل کامل باز شده. اشاره کردیم که آقا اگر سیگار این تأثیرات رو روی بدن میذاره، خب باید کسایی که
شغلاشون حساسه و نیاز دارن به تمرکز، نیاز دارن به آرامش، نیاز دارن به رفع استرس، نیاز دارن خسته نشن، همشون سیگاری باشن و اصلا سیگار رو آزاد کنن برای این افراد. مثل جراحای قلب، مثل خلبانا، مثل بازیکنای شطرنج، مثل کارگرها حتی که خسته میشن بگن آقا سیگار باید تو محیط کار سیگار بکشی تو، ولی اینجوری نیست. حتی اجازه سیگار کشیدن رو به خیلی از اینا نمیدن. و اصلا خود من و شما میری زیر تیغ جراحی که تو اتاق عمل داره سیگار میکشه بالا سرت؟ نه، نمیریم، چون جایگاه اون جراحه اصلا تو مغزمون میاد پایین. یه جراح سیگاری، یه دکتر سیگاری، یه پزشک سیگاری اصلا جایگاه بالایی تو مغز من و شما نداره. ما اومدیم این باورهای غلط رو تو مغزمون جا دادیم، بهشون پر و بال دادیم و باعث شدیم سیگار یه ماده خیلی بزرگ و ارزشمند توی مغز ما بشه، در حالی که سیگار هیچ کدوم از این کارا رو برامون نمیکنه. این کلید بعدی دوره است. لطفاً جایگاه سیگار رو از اون جایگاه بالایی که تو مغزتون کاشتین بکشینش پایین. سیگار هیچ کاری برای من و شما نمیکنه. اینو بزرگ رو اون کاغذه بنویسین. سیگار هیچ کاری برای من و شما نمیکنه. سیگار واقعاً قدرتمند نیست. پس این شد کلید بعدی دوره. این کلیدا رو قرار شد جمع بکنیم و برای همیشه یه دسته کلیدی میشه که تو دستمونه. هر وقت وسوسه میشیم باید دونه دونه این کلمات رو بخونیم. سعی میکنم توی چالش‌های دوره اینا رو همه رو دسته‌بندی کنیم، با هم دیگه در موردشون صحبت کنیم و کامل بشه یه نوت قشنگ، یه برنامه راه، یه نقشه راه تمیز که هر وقت وسوسه شدیم بعد از ترک سیگار ازشون استفاده کنیم و راحت باشیم. ولی باز بچه‌ها با شنیدن این موضوعات اومدین داخل کامنت ها نوشتین من چند تا مورد توی مغزم حل نشده، سیگار بعد از قهوه، سیگار توی مثلا مسافرت شمال، سیگار موقع رانندگی، سیگار بعد از غذا، سیگار ناشتا. ببینین دوستان، این موضوعات رو من چند بخش میکنم که توی ویدیوی بعدی کامل در موردش صحبت میکنیم با عنوان سیگارهای خاص و سیگارهای فوق خاص. ولی قبلش لازمه در مورد این موضوع باتون صحبت کنم. این که ما اومدیم توی مغزمون کاشتیم که سیگار کشیدن توی شرایط خاصی که لذت بخشه خیلی حال میده و اصلا باعث لذت بردن ما از اون شرایط خاص میشه. این موضوع خیلی مهمه. لطفاً گوشتون رو کامل بدین بهم که کامل متوجهش بشین. ببینید مثلا سفر رفتن، خب ببینید ما تو طول سفر داریم لذت میبریم از اون سفرمون و توی آرامش خیالیم. حالا توی طبیعت رفتیم شمال، لب دریا نشستیم، داریم یه سری فعالیت لذت بخش رو انجام میدیم و ما اونجا سیگار میکشیم و لذت میبریم و دلیل لذت بردنمون و سیگار کشیدنمون توی اون موقعیت میدونیم. ولی واقعیت چیز دیگه ایه. اون سفره به خودی خود لذت بخشه و یه فرد غیر سیگاری اگر کنار ما باشه، اون آدم داره لذت میبره از اون سفر بدون وابستگی به نیکوتین، بدون سیگار کشیدن داره اوج لذت از اون سفر میبره. حالا ما چی؟ ما در صورتی این لذت رو میبریم که فقط سیگار بکشیم. یه موقعیت رو تصور کن، شما فکر کن رفتی شمال، رفتی جنوب، رفتی کویر، 3 روز 4 روز کویر بمونی، آسمون رو نگاه کنیم، لذت ببری، اصلا کیف کنی. خب کویر رفتن حال میده، درسته؟ شما وقتی داری میری تو راه، اون باکس سیگاری که خریدی که توی کویر سیگار کم نیاری، اونو گم میکنی. وقتی متوجهش میشه که رسیدی وسط کویر رو قرار سفرتو شروع کنی، قرار کمپ بزنی و حال کنی، اون سفر زهرمارت نمیشه؟ 100% برمیگردی و تا آخرش نمیمونی. ولی اگرم بر نگردی،
اون سفر تبدیل میشه به بدترین سفر زندگیت و اصلا نه از کویر چیزی میفهمی، نه عشق و حالی میکنی، نه از مسافرت چیزی میفهمی، حتی سفر رو به کام بقیه همراهات هم تلخ میکنی. در حالی که یه آدم غیر سیگاری وقتی میره اونجا در هر صورت حال میکنه. دوستان میخوام این نکته رو بهتون بگم که سیگار کشیدن باعث لذت بردن از اون موقعیت نمیشه. اون موقعیت به خودی خود لذت بخش هست. ما سیگار میکشیم که لذت اون موقعیت رو بفهمیم. ما برامون این اتفاق افتاده و اگر تبدیل بشیم به یه آدم غیر سیگاری در هر صورت اون لذت رو میبریم. یه مثال دیگه براتون میزنم که کامل متوجه حرفم بشین. شاید یه مقدار گنگ باشه صحبتا، چون برای شمایی که الان داری سیگار میکشی یه مقدار شاید سخت باشه درک کردنش، بهتون حق میدم، ولی این مثال رو گوش کنین کامل متوجهش میشین. 2 نفر که آقا یه کار یکسان دارن، مثلا فکر کنین توی یه کارخونه دارن کار میکنن و وظیفه‌شون اینه که مثلا بسته‌بندی کالا بکنن. 2 ساعت باید سر دستگاه وایسن و بسته‌بندی این کالاها رو انجام بدن، نیم ساعت استراحت کنن. و سر دستگاه و داخل اون محوطه کارگاهی حق سیگار کشیدن ندارن. خب این کار به شدت کار سختیه، دست و کمر همه چی هم داغون میشه. پس اون نیم ساعت استراحت قطعا خیلی لذت بخشه و خیلی حال میده به اون 2 کارگری که دارن کار میکنن، اون 2 کارمندی که دارن کار میکنن. اوکی تا اینجای کار دارین؟ خب اون آدم غیر سیگاری توی این نیم ساعت استراحت موزیک گوش میده، یه چرتی میزنه، دراز میکشه، خستگیشو در میکنه و حال میکنه، کیف میکنه، زنگ میزنه، با خانواده‌اش صحبت میکنه، لذت میبره در هر صورت. ولی اون فرد سیگاری توی اون نیم ساعت استراحتش اگر اجازه سیگار کشیدن نداشته باشه، زمین و زمان رو به هم میدوزه، عصبی میشه، پرخاشگر میشه، حالش خراب میشه و شاید اصلا اون کاره رو بیخیال شه و بزنه بیرون و اصلا استعفا بده و بیاد بیرون. ولی حالا در صورتی که توی اون نیم ساعت بهش اجازه سیگار کشیدن میدن، میخوام سطح انرژی این افراد رو با هم دیگه مقایسه کنیم. بعد از 2 ساعت کار سطح انرژی اومده پایین. وقتی وارد این موقعیت آروم و راحت میشن، اون آدم غیر سیگاری سطح انرژیش میاد بالا و اینجا قرار میگیره. ولی اون آدم سیگاری اگر سیگار نکشه سطح انرژیش اینجاه، به محض اینکه سیگار میکشه برابر میشه و اونم اندازه اون آدم غیر سیگاری از اون موقعیت لذت میبره و استراحت میکنه و حال میکنه. میخوام این موضوع رو بگم، افراد سیگاری سیگار میکشن که شبیه افراد غیر سیگاری بشن، که انرژیشون، که سطح انرژیشون همسان افراد غیر سیگاری بشه تا عادی جلوه داده بشن. خب ما چرا باید مخدری رو مصرف کنیم که غیر عادیمون کنه و دوباره مصرفش کنیم که عادی به نظر بیایم؟ چرا اصلا این قضیه باید به این صورت اتفاق بیفته؟ پس حالا متوجه شدین سیگار برای ما کاری انجام نمیده، در اصل میاد خراب میکنه قضیه رو، میاد سطح انرژیمون رو میاره پایین، میاد اعصابمون رو ضعیف میکنه، میاد حالمون رو خراب میکنه، که با سیگار بعدی که روشن میکنیم اعصاب خوردیمون برطرف میشه، آرامش میگیریم و مواردی که بهش اشاره کردیم. ولی این باعث نمیشه که سطح آرامش ما، سطح تمرکز ما، خستگی ما از یه آدمی که اصلا سیگاری نبوده بالاتر بره، تمرکز ما مثلا بره رو 1000 وایسه. نه، سیگار اون چیزایی رو که خودش از ما گرفته باعث اعصاب خوردی ما شده نکشیدنش، با کشیدنش اونا رو جبران میکنه و در بهترین حالت میاد تبدیلمون میکنه، سطح انرژی و تمرکز و حواسمون رو همسان یه آدم غیر سیگاری میکنه در بهترین حالت، که در اکثر مواقع سطح انرژی سیگاری ها پایین تر از افراد غیر سیگاریه.
چرا؟ چون یه خلأ فکری همیشه هست، همیشه یه فکر مازاد توی سر سیگاریا هست، اینکه کی سیگار بکشم، کجا سیگار میتونم بکشم و چرا اینقدر دارم سیگار میکشم. یه موضوع دیگر رو با هم دیگه بررسی کنیم. میشینی سر میز و یه غذای خوشمزه داری میخوری، تو این کاملا همش توی فکرته که این غذای کی تموم میشه و کی غذای بقیه تموم میشه که من میتونم از سر سفره پاشم برم یه نخ سیگار بکشم و لذت ببرم. یعنی تو لذت بردن از اون غذا رو در گروه سیگار کشیدن بعدش داری میبینی. حالا دید یه آدم غیر سیگاری نسبت به تو رو میگم. اون پیش خودش میگه که طرف چرا اینجوری میکنه؟ این غذا به این خوشمزگی، طعم به این خوشمزگی، من اصلا آب نمیخورم بعدش که این طعمه توی دهنم بمونه و ازش بیشتر لذت ببرم. این چرا بلافاصله رفت سیگار کشیدی، سیگار تلخو کشید، کلا طعم دهنشو عوض کرد؟ این چه لذتی از سیگار میبره؟ اصلا براش مسخره است که به محض تموم شدن غذا تو میپری حالا تو پارکینگ، تو بالکن، تو سرما، تو گرما وای میسی، یه نخ سیگار رو روشن میکنی، میکشی، تمام هیکلت بوی گند سیگار میگیره، تمام دهن و دماغ و حلقت بوی تلخ نیکوتین و قطران میگیره. چرا باید این کارو بکنی؟ این دید یه آدم غیر سیگاریه. و میخوام ازتون یه خواهشی بکنم، این کلید بعدی دور است. حتی شده نیم ساعت در روز، حتی شده 1 ساعت در روز، خودتون و طرز نگاهتون نسبت به سیگار کشیدن خودتون رو بیاین از دید یه آدم غیر سیگاری ببینید. ببینید چقدر این کاری که ما داریم میکنیم مسخره است. 1 ساعت تو روز کار خاصی نیست، این کار رو انجام بدین. بیاین از بیرون خودتون رو نگاه کنین. مثلا تو ماشین نشستی داری فرت و فرت سیگار میکشی، از دید نفر بغلت که رو صندلی شاگرد نشسته و سیگاری نیست تو چه شکلی داری به نظر میرسی؟ از باشگاه در میای، به محض اینکه از باشگاه در میای سیگار روشن میکنی. آدم غیر سیگاری که داره از اون ور خیابون رد میشه و تو رو میبینه که ساک ورزشی رو دوشته، هنوز عرق باشگاه رو پیشونیت هست، هنوز دمای بدنت بالاست و تو میای شروع میکنی به سیگار کشیدن، اون چه نگاهی به تو داره؟ ما قراره توی این دوره تبدیل به یک انسان غیر سیگاری شاد بشیم و این لازمش اینه که تمرین کنیم طرز فکرمون نسبت به سیگار رو بیایم طرز فکر یه آدم غیر سیگاری باشه. اون موقع است که متوجه میشیم سیگار هیچ کاری برای ما نمیکنه و سیگار کشیدن چقدر کار مسخره ایه. اون موقع است که حتی ناراحت که نمیشیم از سیگار نکشیدنمون، لذت هم میبریم که این کار مسخره رو دیگه انجام نمیدیم. سیگار کشیدن دوستان هیچ کاری برای ما نمیکنه. ما الکی توی مغزمون بزرگش کردیم برای خودمون و سیگار کشیدن اون باعث میشه که غیر عادی باشیم و وقتی که فقط سیگار رو روشن میکنیم سطح انرژی و بقیه مواردمون در بهترین حالت هم سطح یه آدم غیر سیگاری بشه، هم سطح اون شخصی بشه که در پایان این دوره قرار تبدیلش بشی. اون آدم غیر سیگاری شادی که روز 21 این دوره بهش میرسی و با لذت اون نخ سیگار رو میندازی کنار و راحت میشی. ما تو جلسه بعدی در مورد سیگارهای خاص و سیگارهای فوق خاص صحبت میکنیم. فوق العاده مطلب جذابیه براتون و کاملا گره های ذهنیتون پودر میشه. پس با من همراه باشید. و نکته آخر این که دوستان باور کنید من کل تایم روزم داره گرفته میشه بابت ضبط کردن این ویدیوها، بابت ادیت کردن این ویدیو، بابت منتشر کردن این ویدیوها. بدون هیچ منتی من دارم وظیفه اجتماعی خودم رو انجام میدم، دارم راهی که خودم رفتم و راحت شدم از این سیگار لعنتی و به 200,000 نفرم رایگان در اختیارشون گذاشتم و ازش استفاده کردم و اونا هم راحت شدن، دارم به شما رایگان در اختیارتون میذارم و ازتون فقط و فقط یه خواهش دارم.
این که از من حمایت کنید، چنل یوتیوبمون رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله بغلش رو بزنین، حتما کل دوره رو ببینین، خبردار بشین از تایمایی که دوره داره منتشر میشه، بیاین بشینین نگاه کنین به ترتیب و نتیجه بگیرین. آرزوی من سلامتی شماست و این کارهایی که ازتون میخوام انجام بدین یه دلیل بیشتر نداره. باعث میشه وایرال بشه این ویدیوها، باعث میشه افراد بیشتری پیدامون کنن و افراد بیشتری توی این دوره شرکت کنن و سلامتیشون رو به دست بیارن. وظیفه اجتماعی من در اختیار گذاشتن این اطلاعاتیه که بابتش زحمت کشیدم، این دوره رو جمع کردم و دارم نشر میدم و وظیفه اجتماعی شما هم حمایت کردن از این دوره است به هر صورتی. معرفی به دوستاتونه، یه سابسکرایب کردن ساده است، یه لایک کردن ساده است، یه کامنت گذاشتن ساده است. کارا باعث میشه من دلگرم بشم و لذت ببرم از این کاری که دارم انجام میدم. ممنون از همراهیتون، ممنون از لطف بیکرانتون که به بنده دارین، ممنون از انرژی خوبی که توی کامنت ها توی دایرکت اینستاگراممون دارین به من میدین. واقعا لذت بخش این حس و واقعا ممنونم بابت این همه محبتتون. به امید سلامتی همه مردم جهان، مخلص.